سلام به بینندگان کانال جدید، من ساناز سینایی به همراه همکارم بهنام پارسا این برنامه از نگاه روز تقدیم حضورتون میکنیم. موضوع برنامه امروز ما براندازی کانون نویسندگان در ایرانه. 12 آبان سه عضو کانون نویسندگان ایران به اسامی رضا خندان، کیوان باژن از دبیران و بکتاش آبتین از بازرسان برای بار دوم در شعبه شماره 7 دادسرای اوین مورد محاکمه قرار گرفتند. یکی از اتهامات اونها فساد و فحشا، تشویق بانوان به فساد و فحشا هست. در همین راستا با مهمان برنامه امروز ما خلیل کیوان به گفتگو میشینیم. سلام، به برنامه ما خوش اومد. سلام خدمتتون و تشکر میکنم ازتون. ممنون. اتهامات متعددی به این نویسندگان وارد شده. یکی از اون اتهامات اقدام علیه امنیت ملی، تشویق زنان به فساد و فحشا است. چطور به نظر شما چطور نویسندگان میتونن که زنان رو به فساد و فحشا تشویق کنن؟ دلیل حکومت برای این اتهامات چی میتونه باشه؟ اینا کاری که خودشون مشغولش هستن و دهه هاست اونو گسترش دادن به اعضای کانون نویسندگان نسبت میدن. اینا فرافکنی میکنن. خب سران حکومت، مقامات این حکومت، دستگاه های این حکومت، نهادهای این حکومت طی این نزدیک به 40 سال مردم رو فقیر و فقیرتر کردن و خود این فقر باعث شده که یه عده زیادی رو بیارن به تن فروشی. از این نظر خب مسببش خود حکومت بوده اگه تن فروشی و اونطور که میگن فحشا رایج شده. و نه فقط این، صیغه اسلامی را که در واقع فحشا اسلامی است، اینا به طور وسیع در اون مملکت نهادینه کردن، خانه های افاف رو راه اندازی کردن. همین الان توریسم جنسی در مشهد رایج هست که پرچمداراش آدمایی مثل علم و خدا و نهادهای حکومتی هستند. بنابراین اگر کسی انگشت اتهام به خاطر رواج فحشا باید گرفته بشه، این مقامات حکومتی هستند. به این معنا اینا دارن اتهامی که متوجه خودشون هست رو به یه عده دیگه منتسب میکنن. چیزی که روشنه اینه، اعضای کانون نویسندگان از حرکت دختران انقلاب که به طور میلیونی مورد حمایت مردم قرار گرفته و نه فقط در ایران، در خارج از مرزهای ایران توجه جهانیان رو جلب کرده و نسبت به بی‌حقوقی زن چشمها رو بیش از پیش باز کرده، کانون نویسندگان مثل بقیه مردم، مثل اون میلیون نفر، از این حرکت دفاع کردن. بنابراین جرم اینا یه جرم سیاسی اینجا و چیزی که اسم فحشا روش میذارن به خودشون برمیگرده. این نویسنده ها به نظر شما این نویسنده ها در محدوده نویسندگی پاشون رو فراتر نذاشتن و دخالتشون تو پدیده ای همونطور که اشاره کردین حمایت از دختران انقلاب سیاسی و یا جرم امنیتی نیست؟ معلومه که حرکت دختران انقلاب یه حرکت سیاسیه و هر کسی تو اون مملکت هر جای دنیا مجازه از یک حرکت عدالت خانه دفاع کنه. اگر کسی از یه حرکت علیه تبعیض و در اینجا تبعیض علیه زنان دفاع نکنه و مورد حمایت قرار نده، دختران خیابان انقلاب رو علامت سوال رو سرش گذاشته میشه، به خصوص که اگر اسم خودش رو روشنفکر و نویسنده گذاشته باشه. میلیون ها نفر از این حرکت دفاع کردن در خود ایران و پایه های نظام رو لرزوند این حرکت. مطبوعات بین المللی راجع به این نوشتن و این حرکت مورد حمایت قرار دادن. انتظار میره که اعضای کانون نویسندگان و هر آدم عدالت خواهی در اون مملکت از این حرکت دفاع نکنه، پشتیبانی نکنه. معلومه که باید دفاع کنه، اگر دفاع نکنه زیر سوال هست. بنابراین نه تنها پاشون از چارچوب کارشون فراتر نگذاشتن، بلکه به امری که باید بهش متعهد باشن وفا کردن و عمل کردن. بنابراین ابدا اینها از چارچوب کار نویسندگی پاشون رو فراتر نگذاشتن و باید این کار رو بکنن. به نظر شما چطور ممکنه با جرم سیاسی و امنیتی شدن همه فعالیت‌های صنفی، سیاسی و اعتراضات اجتماعی مقابله کرد؟
برای این سوال خوبیه و موضوع کلیدیه در اون مملکت، به خاطر اینکه هر صدای حق طلبانه ای رو، هر حرکت عدالت خانه ای رو حکومت با مارک امنیتی کردن و مخل امنیت کشور بودن مقابله کرده باش و فعالین اجتماعی و فعالین صنفی و سیاسی و غیره رو به زندان انداخته. با این باید مقابله کرد. این موضوعیه که به تک تک آحاد اون کشور برمیگرده. خب خوشبختانه توجه زیادی به این جلب شده و به ویژه تو سالهای گذشته دیدیم موضوع لغو این امنیتی کردن فعالیت‌های اجتماعی رو فعالین سیاسی، فعالین اجتماعی و مدافعین حقوق کارگری، معلمان و غیره در دستورشون گذاشتن. برای نمونه اسماعیل عبدی از رهبران معلمان و همینطور جعفر عظیم‌زاده از رهبران کارگری از زندان فکر میکنم 2 سال پیش بود بیانیه رو منتشر کردن و گفتن این امنیتی کردن فعالیت‌های اجتماعی باید کنار گذاشته باشه و این بهانه نباید در دست حکومت باشه که هر حرکت عدالت‌خواهی رو با توسل به همین حربه سرکوب کنه. بنابراین تمام فعالین اجتماعی، تمام فعالین حوزه های مدافع حقوق بشر باید روی این مسئله توجه کنن. همین الان ما زندانیان زیادی داریم، فعالین رانندگان کامیون، معلمین، کارگران، مدافعین حقوق کودک، مدافعین محیط زیست، باید به طور متمرکز روی این مسئله توجه کنیم و خواهان آزادی کلیه زندانیان سیاسی که در این رابطه و به همین اتهام گرفته شدن بشه. آخرین سوالی که ما از شما داریم، حمایت پشتیبانی از این نویسندگان از چه اهمیتی برخورداره و اصولا چه نیرویی و با چه ابعادی میشه از این نویسندگان آزاد اندیش دفاع کنه؟ اگر کسی میخواد در اون مملکت از آزادی بیان، آزادی فعالیت سیاسی، آزادی فعالیت اجتماعی، آزادی قلم و دفاع از حقوق انسانی کاری بکنه، از جمله باید از حقوق نویسندگان دفاع کنه. اگر نویسندگی نتونه حرفش تو اون مملکت بزنه، بالطبع هیچ کسی نمیتونه حرفش تو اون مملکت بزنه. نویسنده که حرفش، کارش بیان درد جامعه است. بنابراین به طور وسیع اولا باید این حرکت محکوم بشه. همه نهادهای اجتماعی، همه فعالین اجتماعی، صنفی، سیاسی، مدافعین حقوق کودک، دختران انقلاب و همه به هر نحوی که میتونن این اقدام حکومت رو محکوم کنن و خواهان رفع این اتهام از بالای سر کانون نویسندگان و اعضای خودش بشن. بنابراین کاری که باید بکنیم اینه، یک صدا، یک پارچه، متحد در این شرایط به دفاع از اعضای کانون نویسندگان بر بیاییم و از اونا جانانه دفاع کنیم و در این حال همه فعالین اجتماعی، همه کسایی که به عناوین مختلف مخل نظم اجتماعی بودن، مخل امنیت بودن، اتهاماتی از این قبیل زندانی شدن، همزمان باید خواهان آزادی اونها بشیم، از جمله آزادی کامیونداران، آزادی فعالین معلم، آزادی فعالین کارگری و همینطور اعضای محیط زیست، فعالین محیط زیست و فعالین مدافع حقوق کودک. خیلی ممنون از اینکه وقتتون رو در اختیار برنامه ما گذاشتین. روزتون خوش. روز شما هم خوش. تشکر میکنم از شما. خیلی ممنون از اینکه تا پایان برنامه همراه ما بودین. سپاسگزاریم. امیدواریم این برنامه مورد پسندتون واقع شده باشه. برای همگیتان اوقات خوشی رو آرزو مندیم.